سوال شد که عمر ایستاده بول میکرده. بینندگان محترم ملاحظه بفرمایید، این کتاب سنن کبرای بیهقی هست، کتاب الطهاره. در این کتاب صفحه 165 ملاحظه بفرمایید، صفحه 165 روایت آخر صفحه 495 سعید ابن عمرو ابن سعید قال عمر. سعید ابن عمرو ابن سعید گفت عمر این چنین میفرمود. شما میگید که عمر انسان حکیم نبوده، عمر انسان عاقل نبوده، عمر انسان از او کلمات حکمت آمیز، کلمات قصار نمانده. مردم دنیا این کلمات ها شما دوباره فکر کنید. عمر چه شخصیتی بوده؟ ببینید عمر فرمود البول قائما احسن للدبر. البول قائما، ببینید خود قال عمر البول قائما احسن للدبر. دبر یعنی ما تحت، دبر ما تحت. خب بول مرد که با دبرش چی ارتباط داره؟ میگه عمر بگه اگر بینشینی بول کنی اونجا شل میشه، ما تحت شل میشه، اما اگر ایستاده بول بکنی لا، اگر ایستاده بول بکنی اونجا بله شل نمیشه، سفت میمونه. بله خب عمر حتما از تجربه شخصیش صحبت میکنه دیگه، خودش این چنین. ما دیگر جای دیگر نشنیدیم. بینندگان محترم، من چندین کشور دنیا را مسافرت کردم و بین مسلمان و مسیحی و نصرانی و یهودی و غیر آن زندگی کردم. یک بار نشنیدم که یک کسی مثلا نشسته بول نکند که بگد اینجا من سست میشه، چه مرد چه زن. یک بار نشنیدم، نه در کتاب خواندم بجز از عمر بن خطاب. علتش چیه بینندگان محترم؟ علتش تجربه شخصی عمر بن خطاب. کسی که اون ما تحتش دوستان عزیز مجروح باشه، خب معلومه دیگر جراحت شدیده مکرر وارد شده باشه، دیگر اونجاش خودش اصلا گشاد باشه، معلومه او که هر بار بینشینه دیگه مثل خرجینه شطور باز میره ملعون. توجه هستید؟ لذا خب بله احسن للدبر. میگه مرا ملامت نکنید که من چرا ایستاده بول میکنم، احسن للدبر، اینجا هم یک کمی زیاد گشاد نشود. منظور ایشان اینه. دوستان عزیز بینید